حال که برای یک بار او توانسته بود ماهی را ببیند، می توانست تصور آن را بکند که چگونه با رنگ ارغوانی بالهایش و دم بزرگ خود در میان آبها حرکت می نماید. پیش خود فکر کرد من نمیدانم که تا چه فاصله او می تواند در آن حد از عمق آب چیزها را ببیند. او چشمهای درشتی داشت. یک اسب با اینکه چشمهایش از این ماهی کوچکتر است در تاریکی خوب می بیند. من هم روزگاری می توانستم در تاریکی چیزها را ببینم. البته نه در تاریکی مطلق، بلکه تا جایی که یک گربه می تواند ببیند. نور خورشید و حرکت متوالی و آرام انگشتان دست چپش کم کم آن را از حالت بی‌حس شدگی خارج نمود. حال دیگر بهتر می توانست که فشار ریسمان را روی دستهایش تحمل بکند. بعد از آن عضلات پشت خود را حرکتی داده و بالا انداخت تا اینکه التیامی به جای ریسمان که گوشت و پوست او را سخت آزرده بود بدهد. با صدای بلند گفت: ای ماهی، اگر تو هنوز خسته نشده باشی یقیناً باید خیلی نیرومند باشی. بعد مرد پیر احساس خستگی زیادی می‌کرد. ضمناً می‌دید که با آمدن شب فکر او خواهی نخواهی متوجه چیزهای دیگری خواهد شد. یک دفعه فکرش به سوی تیم بازی بیسبال رفت. پیش خود اندیشید که لابد حالا بازیکنان نیویورک دارند با تیم موسوم به ببر دیترویت مسابقه می‌دهند. بعد فکر کرد که امروز روز دوم است که من هیچ اطلاعی از مسابقات ندارم، اما من باید امیدوار و متکی به نفس خود باشم. همونطوری که دیماجیوی بزرگ همه کارها را با دقت و اعتماد به نفس انجام می‌دهد، حتی موقعی که کاسه زانویش شکسته شده باشد، من هم باید دست کمی از او نداشته باشم. بعد اندیشید که شکستگی استخوان پا چگونه حالی دارد. آیا درد آن از ضربتی که دو خروس جنگی به هم میزنند زیادتر است؟ من که طاقت تحمل چنان دردی را نمیتوانم داشته باشم. همچنین هرگز نخواهم توانست رشادت و قدرت خروسی را داشته باشم که بر اثر جنگ از هر دو چشم کور شده یا معهازا با آن حال به مبارزه ادامه میدهد. انسان نمیتواند خیلی زیاد با مرغان بزرگ و حیوانات رقابت بکند. با همه اینها من دلم میخواهد مانند آن حیوانی که حالا در اعماق آبها دارد مرا به دنبال خود میکشاند باشم. مگر اینکه ماهی‌های کوسه بیایند. با صدای بلند گفت: اگر آنها بیایند باید خدا به او و به من رحم کند. به خودش گفت: آیا تو تصور میکنی که دیماجیوی قهرمان هم میتواند مانند من این مدت طولانی با یک ماهی بزرگ در کشمکش و مبارزه باشد؟ و بعد جواب داد: مسلماً که میتواند. از این نظر که جوانتر است شاید بیشتر هم مقاومت بکند. ضمناً پدر او هم مرد ماهیگیری بوده است. اما آیا شکستگی استخوان او را زیاد آزار خواهد داد؟ به خود گفت: من نمیدانم. هیچ وقت من شکستگی استخوان نداشتم. همین که آفتاب غروب کرد او به خاطر آورد که باید جرأت بیشتری به خود بدهد. روزگاری را با یاد آورد که در کازابلانکا داشت. با یک مرد سیاه نیرومندی زورآزمایی میکرد و میخواستند پشت دست یکدیگر را به زمین برسانند. یک روز یک شب تمام در حالی که آرنج آنان در روی خط معین قرار گرفته و مشت‌ها به یکدیگر گره خورده بود، در حال زورآزمایی و تلاش باقی ماندند. مردم زیادی بر سر این مسابقه شرط بندی کرده و مرتباً داخل آن محل شده و مراقب نتیجه زورآزمایی بودند. دیوار اتاق از چوب و برنگ آبی روشن بود. سایه مرد سیاه بر روی دیوار بسیار عظیم و جثه به نظر می رسید و هنگامی که نسیمی می وزید سایه را روی دیوار می لرزانید. در مدت شب عده‌ای از کسانی که شرط بسته بودند مرد سیاه بوز را تقویت کرده و مشروب به او دادند تا با قوای بیشتری با پیرمرد که آن روزها جوانی معروف به سانتیاگوی قهرمان بود به مبارزه بپردازد. حتی یک بار مرد سیاه چنان فشاری وارد آورد که به اندازه 3 اینچ تعادل دست ماهیگیر را به هم زد. اما مرد پیر دستش را با فشاری که تا مرگ او هم ممکن بود منتهی شود دوباره راست کرده و به حال خود برگردانیده بود. بعد از این واقعه دیگر برای او مسلم شد که بر مرد سیاه که جوانی بسیار مهربان و ورزشکار خوبی بود واقع قاضی گشت. در روشنایی روز بود که قاضی و سایر اشخاص می‌خواستند تقاضای ختم بازی را بکنند که مرد پیر با قدرتی فوق‌العاده دست مرد سیاه را به پایین و پایین‌تر برد تا اینکه کاملا پشت دستش را روی میز گذاشت. این مسابقه در صبح روز یکشنبه شروع شده و در صبح روز دوشنبه به اتمام رسید. تقاضای آنهایی که شرط بسته بودند برای اختتام این مسابقه برای خاطر آن بود که همه آنان کارگر بودند و میبایستی که صبح دوشنبه در سر کارشان حاضر میشدند. اتفاقا قضیه موقعی ختم شد که آنها هم به کارهای خود رسیدند. بعد از این واقعه همه او را به نام قهرمان می‌خواندند. حتی در بهار بعد یک مسابقه دیگری برپا کرد و مرد ماهیگیر به آسانی مرد سیاه را برد و این البته برای خاطر تزلزل روحیه سیاه‌پوست
به علت موفقیت اولیه پیرمرد بود. چند مسابقه دیگر برقرار شده بود، اما ماهیگیر متوجه گشته بود که این فشار برای دست راست او که به کار ماهیگیری مشغول است زیان بخش می باشد. چندی هم سعی کرد که با دست چپی مسابقه ها را انجام دهد، اما بر حسب معمول دست چپ او عضوی خیانتکار بود و هیچ وقت کاری را که او می‌خواست انجام نمیداد. بنابراین هرگز به دست چپ خود اعتماد نداشت. ناگهان متوجه دست چپ خود شده و گفت حرارت آفتاب حالا انگشتان آن را نرم کرده و دیگر احتمال بی‌حس شدن در بین نیست، مگر اینکه هنگام شب دوباره سرما آن را از حال طبیعی خارج کند. بعد از آن پیش خود اندیشید در حیرتم که امشب چه حوادثی را با خود خواهد آورد. در این موقع طیاره‌ای که عازم میامی بود از بالای سر او گذشت. با چشمهایش حرکت طیاره را که گروه ماهی‌های پرنده را دورتر رانده بود دنبال می‌کرد. وجود این همه ماهی‌های پرنده دلیل بر آن است که باید در این حوالی گراز دریایی باشد. این را گفته به دیوار قایق تکیه داد و منتظر شد که چه حرکتی از طرف ماهی سر خواهد زد. قایق آرام آرام حرکت می‌کرد و مرد پیر هواپیما را تا جایی که چشمش می‌دید روی آسمان دنبال کرد و با خود گفت باید نشستن در هواپیما امر عجیبی باشد. دلم می‌خواهد بدانم که دریا از آن بالا چه منظره‌ای دارد. آنها اگر زیاد اوج نگیرند باید ماهی‌ها را در آب به خوبی ببینند. من خیلی دلم می‌خواست که به آرامی از فاصله 1200 پا پرواز می‌کردم و آن وقت ماهی را از آن بالا می‌دیدم. در کشتی شکار لاک‌پشت‌های دریایی من از بلندی دکل که زیاد هم مرتفع نبود چیزهای بیشتری را می‌دیدم. گرازماهی‌ها از آن فاصله سبزتر به نظر می‌رسیدند. حتی پولک‌های به رنگ ارغوانی آنها و سایر دستجات ماهی را به خوبی می‌شد از آن بالا دید. راستی معلوم نیست چرا همه ماهی‌هایی که در اعماق آب‌ها حرکت می‌کنند پشت و پولک‌هایی به رنگ ارغوانی دارند. البته گرازماهی‌ها به رنگ سبز دیده می‌شوند و علت آن برای رنگ طلایی پوست آنهاست. اما موقعی که برای تغذیه بالا می‌آیند و یا اینکه خشمگین هستند و یا با سرعت زیادتری حرکت می‌کنند دارای همان رنگ ارغوانی می‌شوند. درست اندکی قبل از فرارسیدن تاریکی بود که آنها از کنار یک جزیره متشکل از علف‌های دریایی گذشتند. مثل این بود که اقیانوس در زیر یک پتوی زرد رنگی یا چیزی مشغول عشق‌بازی است. ریسمان کوچک مرد پیر یک گرازماهی را به قلاب انداخته بود و با خود می‌کشانید. او برای اولین مرتبه ماهی را موقعی که از روی آب به هوا جسته بود دید. جست و خیز ماهی چند بار تکرار شد و مرد پیر در حالی که ریسمان بزرگ را با دست نگاه داشته بود با دست چپ خود و به کمک پای برهنه چپش ریسمانی را که گرازماهی بدان متصل بود جلوتر می‌کشید. ماهی از روی ناامیدی تلاش می‌کرد و دندانهایش را روی قلاب برای خلاصی خود فشار می‌داد. مرد پیر ریسمان را جلوتر و جلوتر کشید تا اینکه بالاخره ماهی را با فشار به درون قایق انداخت. بالاخره لرزشی کرد و جان داد. ماهیگیر قلاب را از دهان ماهی بیرون آورد و ساردین دیگری بر سر آن آویخت و دوباره با آب کرد. بعد دوباره آرام به عقب برگشت دست چپش را خشک کرد. آن وقت ریسمان را به دست چپ داد و دست راستش را در حالی که به غروب آفتاب در میان امواج اقیانوس و نوار سپید ریسمان در توی آب مینگریست با آب دریا شست. مرد پیر گفت او به هیچ وجه تغییر نکرده است. سپس در حالی که فشار آب را بر روی دستای خود احساس می‌کرد گفت تا حد محسوس از سرعت خود کاسته است. و سپس گفت من 2 تکه از طناب‌های دیگر را به هم بست کرده و به ریسمان بزرگ خواهم بست تا اینکه به این ترتیب حرکت او را هنگام شب آرامتر بکنم. فکر کرد بهتر است که گراز دریایی را قدری دیرتر بخورم تا اینکه خون آن توی گوشتش باشد. و بعد گفت خوب است که ماهی را قدری دیرتر بخورم، آن وقت ریسمان‌ها را گره زده و آماده باشم. اما حالا بهتر است که او را توی آب ناراحت نکنم. او آرام است و بهتر است که به همین حال باقی بماند. غروب خورشید برای همه ماهی‌ها یکی از مواقع بسیار دشوار است. پس از آن دستش را آنقدر در هوا نگاه داشت تا خوش شود. بعد آرام روی قایق لم داده ریسمان را طوری قرار داد که لبه قایق مقدار فاحشی از فشار آن را خنثی بکند. کمی بعد به خاطر آورد که مدتی است چیزی نخورده است. فکر کرد که فردا گرازماهی دریایی را خواهم خورد. شاید موقع پاک کردن آن بتوانم قدری از گوشتش را بخورم. مرد پیر با صدای بلند پرسید ماهی حالت چطور است؟ و سپس گفت حال من که خوب است. دست چپم بهتر شده و غذای 1 روز و شب را هم به دست آوردم. حالا قایق را هر چقدر می‌خواهی بکش. پیرمرد در واقع چندان حال خوشی نداشت، زیرا فشار ریسمان پشت او را از شدت درد به بیحالی و کرختی که او
آن همه از این حال نفرت داشت دچار کرده بود. فکر کرد که وضع من خیلی بدتر از این بود. دست من فقط کمی بریده شده است و حالا بی‌حس شدگی دست چپم هم زائل شده و پاهایم نیز در حالت عادی است. همچنین مقداری هم غذا برای خود به دست آوردم. هوا دیگر تاریک شده بود و این رسم هوای ماه سپتامبر بود که پس از غروب آفتاب یک مرتبه همه چیز در تاریکی فرو می‌رفت. پشت خود را به چوب گرم قایق تکیه داده لحظه ای آرامید. چند ستاره برای اولین دفعه در آسمان درخشیدند. مرد پیر اسم آنها را نمی‌دانست، اما فکر می‌کرد که پس از لحظه‌ای ستاره‌ها روشن خواهند شد و او از فاصله دور آنها را دوست خواهد داشت. با صدای بلند گفت: این ماهی هم از دوستان من است. من هرگز چنین ماهی بزرگی را ندیده و حتی نشنیده بودم، اما من باید که او را بکشم. چقدر خوشحالم که ما مجبور نیستیم برای کشتن ستاره‌ها تلاش بکنیم. بعد فکر کرد که اگر قرار بود مردی ماه را بکشد و ماه هم از دست او فرار میکرد چگونه میشد؟ و سپس پیش خود فکر کرد: فکر بکن اگر حالا مردی بخواهد هر روز خورشید را بکشد. سپس پیش خود فکر کرد که ما آدم‌های خوشبختی به دنیا آمدیم. مرد پیر شروع کرد به تأسف خوردن اینکه ماهی بزرگ چیزی برای خوردن ندارد و اینکه چرا باید او را بکشد. فکر کرد که این ماهی چقدر از مردم را غذا خواهد داد. آیا آن مردم لیاقت و شایستگی خوردن او را دارند؟ نه، مسلماً خیر. هیچ کسی در دنیا یافت نمی شود که با در نظر گرفتن بزرگی و اهمیت این ماهی شایستگی خوردن او را داشته باشد. بعد پیش خود گفت: من این چیزها را نمیفهمم. فقط میدانم که ما اجباری نداریم خورشید و ماه و یا ستاره ها را بکشیم. همین اندازه کافی است که ما در دریا باقی بمانیم و برادرهایمان را بکشیم. مرد پیر اندیشید که حالا باید کمی هم درباره این جسم عظیم که قایق را میکشد فکر کرد. ممکن است که من آنقدر ریسمان بدهم که او را در دریا گم کنم. اگر او تلاش بکند و زور خود را به کار بزند، تعادل قایق را به هم خواهد زد. سبکی و تعادل قایق در واقع سبب ادامه رنج هر دو ماست. اما از طرف دیگر تنها راهی است که حیات مرا از نابودی حفظ می‌کند. هرچه پیش بیاید فرقی نمی‌کند. من باید قسمتی از این گراز دریایی را که شکار کردم برای حفظ نیروی خودم بخورم. قبلا 1 ساعت استراحت خواهم کرد تا مطمئن بشم که او همانطور استوار و مرتب در حال حرکت است. آن وقت برای خوردن ماهی به آن طرف قایق خواهم رفت. در ضمن مراقب خواهم بود که او تغییری در حرکت و رفتار خود نشان خواهد داد یا نه. من خود دیدم که قلاب در گوشه دهانش افتاده و او هم دندانهایش را سخت روی آن فشرده بود. کاری را که او با قلاب میکرد در مقابل گرسنگی و اثر قلاب چیزی نبود. بعد به خودش گفت: پیرمرد، بیا قدری استراحت کن و بگذار که اون مشغول تلاش باشد تا اینکه وظیفه بعدی تو فرا برسد. آنطوری که خود او حساب میکرد به اندازه 2 ساعت استراحت کرده بود. آن شب ماه در نیامده بود و مرد پیر نمیتوانست حساب زمان را از روی آن نگاه دارد. در واقع هیچ استراحتی هم به مفهوم واقعی نکرده بود. هنوز فشار ریسمان را بر روی شانه‌های خود داشت، اما با دست چپ خود سعی کرد که فشار ریسمان را تا جایی که میتواند بر روی لبه قایق تحمیل بکند. پیش خود اندیشید که اگر میتوانست ریسمان را سخت و سفت بکشد چقدر بهتر میشد. بعد به خودش گفت که در این صورت ممکن است با یک حرکت قلاب را از میان جدا سازد. من میبایستی که فشار کشش ریسمان را با بدن خود تحمل کرده و هر دو دست خود را آماده سازم تا در صورت لزوم فوری تنابه اضافه بدهم. با صدای بلند گفت: پیرمرد، تو که هنوز نخوابیده ای. درست 1 نصف روز و 1 شب تمام و حالا هم 1 روز دیگر است که تو هیچ نخوابیده ای. تو باید وضع کار را طوری تنظیم بکنی که وقتی او آرام است تو هم بتوانی خوابی بکنی. اگر تو نخواهی بخوابی سرت گیج خواهد رفت و روشنایی خود را از دست خواهد داد. پیش خود فکر کرد: سر من به اندازه کافی روشن و فکرم آماده و قوی است. من به روشنی ستاره ها که برادر من هستند روشن و بینا هستم، اما باید قدری بخوابم. ستاره ها و ماه و خورشید حتی اقیانوس هم میخوابند، مخصوصا دریا. بعضی روزها که نه بادی و نه موجی دیده میشود به خواب میرود. برای اینکه مقداری از ماهی را که شکار کرده بود بردارد، آرام در حالی که ریسمان را بر روی شانه خود داشت به سوی دیگر قایق حرکت کرد. در حالی که فشار ریسمان را روی شانه خود انداخته بود با دست راست کاردش را از غلاف بیرون کشید. تیغه کارد را با ضربه به سر گراز ماهی
که بر روی قایق افتاده بود زد و از زیر طناب آن را به سوی جلو کشانید. بعد پای خود را روی ماهی گذاشته و با دست راست از فک آن چسبیده آن را با فشار به دو نیم کرد. چیندان ماهی سنگین بود. پیرمرد دستش را داخل آن کرده دید که 2 ماهی بالدار تازه درون آن است. آنها را بیرون آورده به کناری گذاشت. بدن گراز ماهی خنک بود. ماهیگیر پیر در حالی که پای راستش را روی آن گذاشته بود نصف بدن آن را پوست کند و بعد آن را به طرف دیگر برگردانیده سوی دیگرش را نیز پوست کند. پس از آن جسد ماهی را به کنار قایق گذاشت و چشمش را به روی آب انداخت که ببیند آیا گردابی در آن حوالی وجود دارد یا نه. چیزی در آب جز حرکت متداوم و آرام قایق خود ندید. سپس در حالی که پشتش در زیر فشار ریسمان خم شده بود و ماهی را در دست راستش گرفته بود به جانب عقب قایق برگشت. همین که به آخر قایق رسید آرام به جای خود نشست، فشار ریسمان را دوباره روی لبه قایق انداخت و بعد ماهی را در کنار خود به زمین گذاشته به دیواره قایق تکیه داده به تماشای پرواز ماهی‌های بالدار در روی آب‌ها پرداخت. دستش را از لبه قایق توی آب فرو برده مراقب سرعت حرکت قایق در روی آب و درخشندگی انگشتان خود بود که بر اثر پوست ماهی که شکار کرده بود به مقداری فسفر که به خود جذب کرده بود گردید. مرد پیر گفت او یا خسته شده است و یا اینکه استراحت کرده است. حالا موقعی است که با خوردن این ماهی مقداری قوا به دست آورده و اندکی هم استراحت بکنم. سپس در سرمای شب و تحت شعاع ماه کم کم نصف ماهی را خورد. پیش خود گفت این ماهی اگر پخته شود چه خوراک لذیذی می شود و در مقابل آن چقدر خوردن ماهی خام مشکل و کراهت آور است. بعد از این دیگر به هیچ قیمتی بدون داشتن لیمو ترش و نمک از ساحل دور نخواهم شد. بعد به خودش گفت اگر من عقل داشتم از آبهایی که درون قایق ریخته می شود می توانستم رسوبی از نمک داشته باشم. و سپس اندیشید که این کار را برای آن انجام ندادم که گراز ماهی را تا نزدیکی های غروب آفتاب صید نکرده بودم. سپس فکری کرد و گفت از این حرفا گذشته. حالا دیگر همه ماهی را به خوبی جویده و خام خام خوردم بدون اینکه حال دل به هم خوردگی بهم دست بدهد. آسمان از سوی مشرق در زیر ابرها می رفت و ستاره هایی را که مرد پیر می شناخت یکی پس از دیگری از نظر ناپدید می ساخت. پیرمرد گفت در عرض 3 یا 4 روز آینده هوای بدی خواهیم داشت و بعد گفت اما نه امشب و فردا. حالا دیگر برای خوابیدن باید آماده شد. برخیز مرد پیر. اکنون که ماهی آرام گرفته است قدری استراحت بکن. در حالی که همه فشار ریسمان را با دست راست نگاه داشته بود قدری خود را به جلو کشانید و بعد پشت خود را تماما به دیوار قایق تکیه داد. ریسمان را کمی از روی شانه خود پایین‌تر آورده و دور دست چپ خود پیچید. به خود گفت در این صورت اگر دست راست من خواب برود دست چپم در صورت حرکت ریسمان مرا بیدار خواهد کرد، اما دست راست من به این عذاب عادت کرده است. حتی اگر نیم ساعت هم خواب بروم او از حال طبیعی خود خارج نخواهد شد. مرد پیر به طرف جلو خم شده در حالی که همه سنگینی بدن خود را روی بازوی راستش گذاشته بود به خواب رفت. او دیگر خواب شیرهای ساحل‌های آفریقایی را ندید، بلکه در خواب مقدار زیادی از گرازهای دریایی را دید که از 8 الی 10 میل فاصله روی آبها را پوشانیده بودند و بعضی از آنها از روی آب به طرف آسمان پریده و دوباره به سوی آب باز می‌گشتند. بعد خواب دید که در دهکده توی اتاق و درون رخت خواب خود آرمیده است. باد سردی می‌وزد و او احساس سرما می‌کند. پس از اینها دوباره خواب ساحل‌های زرین آفریقا را دید. از میان سیاهی و سپیدی سحر یکی از شیرها را دید که به سوی ساحل می‌آید. او چانه خود را به کنار کشتی که در ساحل لنگر انداخته بود گذاشته و منتظر بود که ببیند آیا سایر شیرها هم دنبال آن یکی می‌آیند یا نه. مرد پیر در عالم خواب از دیدن شیرها بسیار خوشحال بود. ماه مدت‌ها بود که خود را به آسمان رسانیده بود، اما او همچنان در خواب بود و ماهی آرام و متداوم قایق را روی امواج اقیانوس به سوی انبوه ابرها می‌راند. ناگهان با حرکت سریع مشت راست خود را که به طرف صورتش کشیده شده بود و کف آن از کشش ریسمان می‌سوخت، مرد پیر از خواب پرید. هیچ احساسی از دست چپ خود نمی‌کرد. با وجود این به سرعت مقداری از ریسمان را به خارج فرستاد. بالاخره دست چپش ریسمان را پیدا کرد و آن وقت به پشت تکیه داد و حال سوزش فشار ریسمان را در پشت و روی شانه و دست چپ خود به خوبی احساس می‌کرد. ریسمان دست چپش را به سختی پاره کرده بود. در همان موقع بود که ماهی حرکت سختی کرد و روی آب پرید و بعد دوباره در دریا فرو رفت.
پس از آن ماهی دوباره بیرون جست و به آب رفت. این کار چندین بار تکرار شد. مرد پیر در حالی که ریسمان بیشتری به درون آب میداد، سعی میکرد که از سرعت حرکت آن نیز بکاهد. قایق به سرعت کشیده میشد. مرد پیر خودش را سخت استوار به کف قایق انداخته بود، به طوری که صورتش روی تکه های گوشت گراز ماهی افتاده بود و هیچ حرکتی نمیتوانست بکند. فکر کرد این همان لحظه است که ما در انتظار آن بودیم. او نمیتوانست که جسد ماهی را ببیند. فقط صدای شکافتن و به هم خوردن امواج را میشنید. فشار حرکت ریسمان کف دست او را میسوزانید و میبرید. اما او میدانست که چیزی پیش خواهد آمد. ضمناً سعی میکرد که ریسمان از روی قسمت پنبه دست او بگذرد و کف دستش را ببرد، نه انگشتانش را. اندیشید که اگر پسرک اینجا بود، ریسمان را نمددار میکرد تا کمتر حالت برندگی داشته باشد. بله، اگر پسرک اینجا بود، اگر او اینجا بود. ریسمان مرتباً بیرون میرفت، اما حالا دیگر سرعت آن کم شده بود و مرد پیر میکوشید که در عوض هر اینچ از ریسمان که بیرون میداد ماهی را بیشتر درمانده و خسته بکند. اکنون دیگر سرش را بلند کرده و صورتش را از کف قایق برداشته بود، اما چانه او را استخوان گراز ماهی بریده بود. پس از آن روی زانوان خود ایستاده و بعد کم کم بر روی پا ایستاد. مرتباً داشت ریسمان به توی آب میداد، اما این عمل خیلی آرام شده بود. چون نمیتوانست حلقه طناب را توی قایق ببیند، برای همین سعی میکرد با پای خود آن را پیدا بکند. هنوز مقدار کافی از ریسمان در آنجا بود. به خودش گفت حالا دیگر او نمیتواند زیاد پایین برود. بیش از 10 بار روی آب جهید و در این اثنا مقدار زیادی هوا وارد کیسه پشت او شده است که ماهی را از فرو رفتن به آب ممانعت خواهد کرد. چیزی نخواهد گذشت که او شروع خواهد کرد به دور زدن و آن وقت باید که من شروع به کار بکنم. تعجب میکنم که چه عاملی او را ناگهان به حرکت درآورد. آیا او گرسنه بود که اینطور تقلا میکرد و یا اینکه از چیزی در تاریکی شب ترسیده بود؟ شاید او غفلتاً ترسی به دلش راه یافته باشد، اما او قبلا چقدر آرام بود. چه ماهی نیرومندی و چه اطمینان و دل نترسی داشت. خیلی جای تعجب است. بعد خودش گفت ای مرد پیر، تو خودت بهتر است که نیرومند باشی و وحشتی به دلت راه ندهی. تو حالا او را در اختیار خود آورده ای، اما برایت میسر نیست که ریسمان را به طرف خود بکشی. چیزی نخواهد گذشت که او شروع به دور زدن خواهد نمود. مرد پیر ریسمان را به دست چپش داد تا به کمک شانه آن را نگاه دارد. با دست راست مقداری آب از کنار قایق به صورتش زد تا گوشت و خون گراز ماهی را که از کف قایق به صورتش چسبیده بود پاک کند. او می‌ترسید که مبادا حالت استفراغ به او دست بدهد و هر چه را خورده است بیرون بریزد و نیروی خود را از دست بدهد. پس از تمیز کردن صورتش، دست راستش را همانطور گذاشت که از کنار قایق توی آبشور دریا بماند و این حال ادامه داشت تا اینکه اولین اشعه فجر از جانب شرق به سوی آنها شتافت. اندیشید که ماهی تقریباً دارد به جانب شرق حرکت می‌کند و این کار مبین آن است که او دیگر خسته شده است و حال ندارد که برخلاف جریان اقیانوس حرکت کند. به زودی شروع به دار زدن خواهد کرد و آن وقت تازه کار واقعی ما آغاز خواهد شد. فهمید دست راستش مدت هاست در آب مانده است. آرام بیرون آورد و نگاهی به آن کرده و گفت زیاد وضع بدی ندارد. ضمناً برای یک مرد نباید درد و رنج اهمیتی داشته باشد. پس از آن ریسمان را آرام به دست راست خود گرفت تا اینکه دست چپش را هم برای مدتی از جانب دیگر قایق درون آب دریا نگاه دارد. به دست چپش گفت این بار چندان بیقابلیتی از خود نشان ندادی. بعد اضافه کرد اما یک لحظه‌ای بود که من نتوانستم اصلا تو را پیدا بکنم. چرا من با 2 دست خوب به دنیا نیامدم؟ بلکه این گناه خود من است که نتوانستم این یکی را آنطوری که باید تعلیمش بدهم. اما خدا خودش می‌داند که دست فرصت و شانس زیادی برای چیز یاد گرفتن داشته است. با همه اینها او بی‌مهارتی فوق‌العاده‌ای هنگام شب از خود نشان نداد. فقط یک بار بی‌حس شده بود. اگر او دوباره بخواهد که بی‌حس بشود، بگذار که ریسمان آن را ببرد و قطع بکند. مرد پیر متوجه شد که حالت خوشی ندارد. تصمیم گرفت مقدار دیگری از گوشت گراز ماهی را بجود. اما به خودش گفت که نمیتواند این کار را بکند، زیرا بهتر است که انسان سرسبک باشد، نه اینکه آنقدر بخورد که حالت استفراغ عارضش شود. از طرف دیگر بعد از آن که صورتم توی گوشت او فرو رفت، دیگر نمیتوانم آن را بخورم. آن را برای موقع بسیار ضروری نگاه خواهم داشت. بعد دوباره اندیشید که حالا دیگر وقت تقویت مزاج گذشته است. خیلی کدام باید باشی که این فکر به سرت بیاید. در غیر این صورت می توانی که آن ماهی پرنده دیگر را بخوری. ماهی پرنده پاک کرده و مهیا در گوشه قایق بود. او با دست چپ آرام و محتاط آن را برداشته با استخوان و گوشت شروع به جویدن کرده و همه آن را از سر تا دم
خورد. این ماهی بیش از هر ماهی دیگری قوت دارد. لااقل اگر اینطور هم نباشد آن میزان از نیرو را که من احتیاج دارم به من خواهد داد. سپس گفت حالا دیگر آنچه من میبایستی بکنم انجام دادم. اکنون موقع آن است که ماهی دور بردارد و مبارزه حقیقی ما شروع شود. خورشید برای سومین بار از موقعی که مرد پیر به دریا رفته بود از مشرق برخاست و در این موقع بود که ماهی شروع کرد به دور زدن. او این پیشامد را از کج شدن ریسمان درک نکرد، زیرا هنوز چنین وضعی زود بود که پیدا بشود. او فقط یک کشش شدید ریسمان احساس کرد و با دست راست خود به آرامی می‌خواست آن را تحمل کرد و نگاه دارد. ریسمان دوباره سخت کشیده شده بود، به حدی که چیزی به پاره شدنش نمانده بود. مرد پیر شانه و پشت و بازوهای خود را به کار می‌برد که آهسته و به آرامی ریسمان را از آب به طرف خود بکشاند. شانه‌های فرسوده و پیرش با حرکت و نوسان قایق می‌لرزید و حرکت می‌کرد. مرد پیر گفت چه دور بزرگی برداشته است، اما در هر حال شروع به دور زدن کرده است. بنابراین دیگر احتمال اینکه ریسمان بیشتری به دست بیاورد از بین می‌رود. مرد پیر توی قایق زانو زد و گذاشت که دنباله ریسمان از توی قایق و از میان دستهای او به آرامی میان آبهای تاریک اقیانوس برود و سپس گفت او حالا دارد دورترین قسمت دور خود را میزند. تا آنجایی که ممکن است من باید از رها کردن و از دست دادن ریسمان جلوگیری بکنم، زیرا کشش ریسمان دور او را در هر بار کمتر و تنگتر خواهد نمود. شاید پس از 1 ساعت بتوانم او را ببینم. ابتدا باید او را متقاعد بکنم و بعد بکشمش.